اینجا لاله‌زار قدیم، خیابون مشهوری تو تهران که روزگاری برای خودش برو بیایی داشت. پر از سالن‌های سینما و تئاتر و کافه و کاباره، پر از خواننده‌ها و رقاصایی که مردم طرفدارشون بودن و براشون سر و دست میشکوندن. یکیشون آفت بود، همین که دارید ترانه‌اش رو میشنوید. صد دفعه گفتم بابا جون بگی منو دارم میفتم بابا جون بگی منو. یعنی این زن خواننده و رقاص مشهور قدیم که امروز گمنام مونده، کسی که زمانی رقیب مهوش بود و بهش میگفتن بلبل شرق، ناگهان ساکت شد و دیگه نرقصید. چرا؟ با دیدن این فیلم متوجه میشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. مردم عاشق همین ترانه‌هاش بودن. سبک خاصی داشت که بهش میگفتن کوچه بازاری. آفت صداش میکردن که اسم هنریش بود. اون روزا این کار باب بود و اکثر خواننده‌ها و رقاص‌ها اسم مستعار داشتن. ولی همشون این شانس رو پیدا نمی‌کردن که معروف بشن. برای آفت هم این اتفاق افتاد. اینجا توی این فیلم حدوداً 30 سال است و تو اوج شهرت و پختگی. صحنه‌ای از فیلم آقای هفت رنگ که سال 1342 اکران شد. یعنی 3 سال بعد از مرگ رقیب و دوستش مهوش. همون خواننده پرطرفداری که تشییع جنازش تو تهران اونقدر شلوغ شد که هنوز وقتی از تشییع پرشور حرفی وسط میاد همون رو مثال میزنن. آفت و مهوش از لاله‌زار کار خودشون رو شروع کردن. از کاباره‌های این خیابون میخوندن و میرقصیدن و مردم رو شاد میکردن. اسم اصلی آفت ملوک آغوز بود. سال 1311 تو جنوب شهر تهران به دنیا آمد و زندگی سختی رو هم از سر گذروند. بچه بود که پدرش رو از دست داد. تو همون کودکی مجبور شد توی کارخونه کار کنه تا بتونه کمک خرج خانواده بشه. اما ملوک تو همون روزای سخت آرزوش رو از یاد نمی برد. دوست داشت خواننده بشه و بازیگر. پس تا فرصتی پیدا میکرد برای دوستاش میخوند و میرقصید و نقش بازی میکرد. به نوجوانی که رسید مادرش رو هم از دست داد و مجبور شد با دایی خودش زندگی کنه. دایی ملوک دلش میخواست این دختر بچه به آرزوهاش برسه. برای همین فرستادش تئاتر پارس تو لاله‌زار که بازیگری یاد بگیره. اون روزا تئاتر پارس یکی از بهترین جاها برای تعلیم بازیگری بود. عبدالحسین نوشین که تو فرانسه تئاتر خونده بود اینجا رو راه انداخت که شاگردان زیادی هم تربیت کنه. ملوک اینجا پیش پرده خونی میکرد. وقتی ستاره های اون زمان تئاتر مثل لورتا، نصرت کریمی و شهلا ریاحی تئاترشون میرفت روی صحنه، وسط کار برای استراحت ملوک و بقیه پیش پرده خونا می اومدن و آواز میخوندن. عموما هم آوازای کوچه بازاری. ملوک توی بازیگری نموند و رفت دنبال همین آوازخوانی. اون سالا مهوش هم تازه کارشو شروع کرده بود و حالا ملوک هم با اسم هنری آفت اومده بود تو کاباره‌های لاله‌زار. این دو زن به همراه شهپر شدن محبوب مشتریای کاباره. هر سه کوچه بازاری میخوندن و هر سه کم کم پاشون به سینما هم باز شد. چند روزی پیشم همینطور شده بود. باشه. اینجا تو فیلم آتیشباره تهران آفت نقش منفی داره و بازیگر اصلی فیلم نیست. البته هیچ وقت هم بازیگر اصلی نشد. عموما از رقص و آوازش تو فیلم استفاده میکردن. معمولا تو فیلم‌های قدیمی همیشه یه صحنه از رقص و آواز بود. کاباره‌ای که قهرمانان فیلم توش مینشستن و رقاصه‌ها اون بالا براشون میخوندن. آفت تو سینما بیشتر از همین نقشه داشت، مثل مهوش و شهپر. دهه 30 روزگار شهرت آفت تو لاله‌زار و سینماست. مردم طرفدارشن و به خاطر اون میان به کاباره‌ها. مولن روژ و شبای تهران هم 2 تا از معروف‌ترین کاباره‌هایی بود که آفت توشون میخوند. اواخر این دهه مهوش از دنیا میره. سوار فولوکس واگنش تو خیابون شاه یعنی جمهوری امروز بود که با یه تاکسی تصادف میکنه و به شدت زخمی میشه. مهوش رو به بیمارستان سینا میبرن تا عمل بشه. اما دیگه دیر شده. میگن آفت تو همین بیمارستان به ملاقات مهوش میاد و آخرین وصیت‌نامه‌اش رو میشنوه. اینطور که گفتن انگار مهوش به آفت وصیت کرده که مال و اموالش رو خرج فقرا کنه و آفت هم همین کار رو انجام میده.
بعد از مرگ مهوش از اون 3 زن معروف لاله‌زاری فقط میمونن آفت و شهپر. البته باید سوسن و روح پرور و فیروزه رو هم اسم ببریم که سر و صدایی به پا کرده بودن و هواخواهی زیادی هم داشتن. گرگوداری هم بین بعضی از این خانم‌ها درگیریایی پیش می اومد. مثلا دعوای آفت و فیروزه که چند بار کارشون به کلانتری هم رسید و حتی روزنامه ها هم دربارش مطلب منتشر کردن. مثل وقتی که آفت از بین تماشاگران ظرف میوه رو پرت میکنه سمت فیروزه که روی سن در حال رقص و خوندنه. فیروزه هم جا خالی میده و بعد هم میگه بالاخره اینم یه نوعی تشویق از طرف یه هنرمند نامی برای یه خواننده خاکی. خانم امروز نهار چی داری؟ بادیم جون آقا بادیم جون. چرا بادیم جون؟ آخه عزیز جون. ترانه کوچه بازاری طرفدارای خاص خودشو داشت، مثل همین ترانه بادم جون که از آفت شنیدید. ترانه‌هایی که مختص تهرون قدیم بود و عمده طرفدارانش هم جنوب شهریا بودن. اسم این نوع ترانه‌ها رو لاله‌زاری گذاشته بودن چون بیشتر تو خیابون لاله‌زار اجرا میشد دیگه. آفت بیشتر دوره کاریش رو از همین نوع ترانه‌ها خوند. حتی وقتی برای تبلیغ آدامس خروس نشان دعوتش کردن از همین ترانه‌ها بهش دادن. تبلیغی که از تلویزیون ملی ایران پخش شد و اتفاقا خیلی هم مورد توجه قرار گرفت. دهه 40 اوج کار آفت و شهرت زیادشه. اون حالا ازدواج کرده و 2 تا پسر به نام حسین و حسن داره. اواخر دهه 40 بود که آفت قصد میکنه به آلمان بره و اینطور که روزنامه‌ها نوشتن اونجا دوره کارگردانی هم ببینه. آفت تو این سفر سری هم به سوریه میزنه که میگن پسرش اونجا بوده. همین سفر هم میشه پایان فعالیت آفت. وقتی اونجا به زیارت حرم حضرت زینب میره ناگهان منقلب میشه و پشیمون. توبه میکنه که دیگه نخونه و نرقصه و همینم میشه. آفت دیگه تا آخر زندگیش هیچ وقت نمیخونه و نمیرقصه. به تهران که میاد به جرگه درویش ها میپیونده و مرام اونا رو ادامه میده. بعد از انقلاب هم از ایران نمیره. با اینکه پسراش به آلمان رفته بودن و اونجا زندگی میکردن، آفت میمونه و به فقرا کمک میکنه. روز 12 دی 86 هم تو همین تهران از دنیا میره، تو سن 73 سالگی و در حالی که خواب بود میمیره. گفتن آفت هم مثل مهوش وصیت کرده تا اموالش بین فقرا تقسیم بشه. از آفت یه بابا کرم معروف به جا مونده که میگن تقدیم کرده به دایی خودش، همون کسی که باعث شد آفت بیفته تو کار هنر و مشهور بشه. هر چقدر ناز کنی باز تو دلدار منی، هر چقدر عشقی بیای زنگ باز کنی بخار منی. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو راجع به این خواننده جنجالی قبل از انقلاب پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت بکنید.